السلام علیکم دوستای گل، امید منم که جور و صحتمند باشین. دیگه میخوایم یک ریزه ویدیو جور کنم برایشم. دیگه هیچ موسم گرمیه، میخوایم که شربت جور کنم برای گرمی، که هر کس که معدهش گرمی داره، جگرش گرمی داره، برایش زیاد خوبه. یعنی کچه آم گرفتم، آم خام است، 2 دانه، 1 دانه لیمویه. بس اینال کسته ما ایره پوست منم، بس ریزه ریزه منم. بس بعد کسته ایره جوسر منم، بس آو شربت درنم، شربت جور منم. دیگه برای گرمی های زیاد خوبه. اینال کسته ایره پوست کنیم. ما اینال کسته فرش پوست منم، بس ریزه ریزه. سلف من ریزه ریزه کدم، خشخش کدم، خستگاه شربت در کدم، خستگاه شلک منم. بس اینال کسته ایره انمزوال ریزه ریزه منم. اینالی ریزه ریزه شد. این قص ریزه ریزه کدم. اینال کسته ما ایر در درونی جوسر انداز منم. دیر جوسر منم. پودینه هم انداز منم. لیمور کستم، سر شکر منم. بس 2 دانه انزال قش کده ایرم اندازم، خستگاهش بدر کنین. بس 2 دانه، بس این خستگاهش بدر کدم 2 دانه انت گل گل کٹ کدم ایرم اندازم. هر کس زیاد تروش خوش داره زیادتر میتونه انداز کنه. هر کس فیملیش زیاد است زیاد جور کنه. بس ما میتونم جور کدم. بس 1 قاشق کسته نمک سیاه انداز منم، کالا نمک 1 قاشق، یکی نقص کمی دیگه. باز 1 گلاس ها اندازم بلیشی. یک گلاس ها انداز کدم، نیمی دیگر انداز کنم. باز نالیر کسته جوس سرمون. اینی کسته بوره، بورم کسته انداز منم. از 1 کوب کسته کم کمتر. هر کس اگه شیرین زیاد خوش داره کمی زیادتر انداز کنه. هر کس هلکه خوش داره همیقص انداز کنه. این دوستا بوره که انداز کردم، یعنی قص کم کسته کلر اندازم. از کلر فود کلر کسته انداختم. این دوستا جوسر کدم میره. نالیر کسته چان منم شربت جور منم. سلکن نه نال مادیگاه شام زیالا منم. اینه دوستا شربت جور کردیم تا خوبش مزه‌دار. بس بریخ جور کن. سلک نگه شیرینش کم بود، بس بوریش زیاد انداز کن. مطابق از خود گون اگر نمکش کم بود هم میتونین که انداز کن بلیشی. اینه دوستای گل جور شد. برف هم میخواین بلیش انداز کن، برف هم انداز کن. دیگه برای گرمی های زیاد خوب است. برای اولادهای جور کن. دیگه شما خداحافظی منم. دیگه خدا حافظ تا ویدیوی آینده.